Çıktı mı? Evet arkadaşlar, helicoil yay vardır. Onluk. Bunu kılavuzu çektim. Hepsine kılavuzu çekiyoruz. Mercedes şanzımanı. Evet. O zaman helicoil yağı yatacağız. بله بچه های عزیز، فنر هلیکوئیل داریم. فنر هلیکوئیل داریم. اول قلاویزش رو میزنیم. قلاویزش اوزله، به قول معروف فیجه است که از خود متریک 10 شروع میشه، بعد میاد میشه 12. بعد یه دونه دیگه برای تمیزکاری داخل خود اون سوراخمون از دوباره 12 رو میزنیم. بعد با این معروف قطعه‌ای که فنر رو به راحتی و صاف و منظم به این صورت که خودش رزوه داره، با این رزوه ها مماس میشه و یک عملیات رزوه زنی عالی رو به ما میده. میریم سراغ بقیه کارمون. گفتیم که اینا رو زدیم، تموم شده. جای اینا رو چیز خوابوندیم، ترکی میشه باگا، و بورچ زدیم. بورچمون رو روشو رزوه زدیم جا، سوراخمون رو رزوه زدیم که پیچای دست موتور اتوبوس مرسدس راحت بگیره بود. اوکی، میریم سراغ برای کارمون. جاش خیلی بده، مجبوریم یواش یواش بزنیم. میبینیم که دنده خوبی جا نمیره، مجبوریم یواش یواش بزنیم. Sıkı gidiyor ya, ve istese. Yok, sıkıntı yok. Öbür şey ne çekiyor? الان این فرایند رو انجام میدیم تا کلا رزومون کامل میشه. خب میبینیم که در اومد. الان اوکی،
تلاویزمون رو زدیم آماده فنر خوابوندنه، اما برای اطمینانی که داشته باشیم راحت فنرمون داخل جا بره از شماره 3-12 استفاده میکنیم که منظم فوت کوزه‌گری هم این بود که ما فوت کوزه‌گری رو دادیم. آره. بعضی وقتا ماشینایی میاد که جاهاش خیلی جای به قول معروف سختیه برای چیز زدن، مجبور میشیم که از چیز دیگه استفاده کنیم، از روش‌های دیگه استفاده کنیم که اونا توی کانال میذارن. خب حالا همونطور که میدونید فنر هلیکوئیل رو توی این قسمتی که جای خار داره، جای حاضری و رزوه داره رو میذاریم، میبندیم. Kırık çıkarmaya gitti. به این صورت تا اولین رزوه‌مون بیاد بیرون. باز یه فوت کوزه‌گری رو بردم. به این صورت فنر رو میزنیم بره جا. بعد نگاه میکنیم تا زمانی که یه صدای کوچیکی تقه میده، تق، یه صدا داد، فنر آزاده. یه 2 تا دیگه تابش میدیم که فنرمون قشنگ توی رزوه بخوابه و اینجاست که از بازور فن کوزه‌گریمون استفاده میکنیم. با یه چکش یه چکش میزنیم و این اضافه فنر میاد بیرون. الان اگر با دقت نگاه کنیم رزوه‌مون رو خوابوندیم، فنرمون خوابوندیم، امتحان میکنیم پیچیده. خطا نداره و هیچ خلاصی نداره. بوشلوک yok. هم ترکی صحبت میکنم هم فارسی. هیچ خطایی نداره و میریم سراغ مابقی کار. هر جا که خواستیم فنر بخوابونیم اول باید سوراخ مورد نظر رو که توی کاتولیک هست و اگر که حفظ باشیم مشکلی نداره، میتونیم سوراخ رو بزنیم و تموم. اما باید دقت کنیم که سوراخمون مستقیم باشه، کج و راست نباشه، کج و وج نباشه، که فنرمون هلیکوئیلمون درست بخوابه سر جا. داخل رزوه های هلیکوئیل و رزوه هایی که زدیم مماس باشه. اگر کج باشه پیچمون خیلی بد جا میره.